میشه شما یه تماس با عروستون بگیرید بگید که امشب شام میخواید برید خونهشون مهمونی. چشم. خوام بیام شبم اونجا بمونم. حالا یه چیزی هم سبک درست کنه اب نداره، دور هم باشیم خوشحالیم. آها مامان جان ببین چیزه، یه دقیقه متین اینجا خب یه لحظه بزن من باش مشورت کنم، به خاطر اینکه گفته بود شب با هم بریم جایی کار داشت. بعد اگر که اوکی بودش من حتما زنگ میزنم که بیای. یعنی من خونه متین بیام باید با تو مشورت کنه پسر من؟ یعنی اینقدر بی ارز از خاک بر سره باید با تو مشورت کنه من بیام خونتون؟ چطور بس ایل تبار تو این چیز دسته لیان شامپو جنگجویان کوهستان میان اونجا بر اونا همه چی داری، من میخوام بیام خونه پسرم پدر سگ باید با پسرم مشورت کنی؟ خجالت نمیکشه؟ شما میگی یه دونه املت دور هم میزنیم یه دونه چی، والا هر سری میای خونه ما برمیداری 2-3 بسته گوش میذاری بیرون غلطی درست میکنی حیف و میل میکنی نه میخوری نه میذاری ما بخوریم. köpek mege senin malın yiyirəm öz oğlumun malını yiyirəm sana rəbti yoxdur, sənin dediğin malın yemirəm ki. Malı pederden nemiخورم ki sekatı میریزم اونجا برو گم شو.